بچه‌ها کی باوری دارد که اسیمخان رحمانوف قهرمان میشود در لیگ آسیا؟ درود دوستان. 11 اپریل در لیگ آسیا در شهر سانکت پتربورگ اسیمخان رحمانوف بر ضد رنات اوندار برای طلب در وزن سبک برای قهرمان شدن مبارزه خواهد کرد و برنده در این مبارزه حتما برای کمربند ACA خواهد جنگید. دوستان فکرتان را نویسید. اسیمخان رحمانوف شانس دارد که رنات اوندار رو شکست دهد و دستبازی شود و بعد برای کمربند ACA بجنگد در وزن سبک. دوستان این خیلی مهم است برای ما و ما امیدواریم که در لیگ آسیا در سال 2026 از تاجیکستان یک قهرمان می شود و این یک افتخار است برای ملت تاجیک. دوستان کمتر معلومات درباره حریف اسیمخان رحمانوف. رنات اوندار از خردی کیک باکسینگ تمرین کردگی است و خیلی موفق هم شدگی است. او قهرمان روسیه در رشته کیک باکسینگ است و قهرمان اروپا در رشته کیک باکسینگ. خیلی راست و خوب جنگ میکند و خیلی قوی هم هست و فکر میکنم که ضربه های قوی ندارد، چون که همان در 17 محاربه‌اش فقط 4 تاش رو پیش از مهلت بردگی. برای همین فکر میکنم که یک 30% محاربه‌اش همون با قول روسا دسترشت است، پیش از مهلت بردگی. خیلی اگر ما با اسیمخان رحمانوف چی کنیم مقایسه کنیم، اسیمخان رحمانوف خیلی قوی است، ضربه های خیلی قوی دارد، چی پا چی دست. ما شاهدی آنیم که ضربه پای او نکاوتی سالانه شد و اسیمخان رحمانوف خیلی جایزه پولی را گرفت در سال 2025. و دوستان ما امیدواریم که 11 اپریل اسیمخان رحمانوف قهرمان آسیا می شود و این یک افتخار می شود برای مردم تاجیکی. ما خیلی وقت شد که در لیگ های بهترین قهرمان نداریم. دوستان فکرتان را نویسید در کامنت ها. شما چی فکر دارید؟ اسیمخان رحمانوف بر ضد رنات اوندار پیروز می شود یا نه؟ همون کدومی که تماشا کردگی باشد همون مبارزه های رنات اوندار رو در کامنت نویسید که او چی برتری دارد از اسیمخان رحمانوف و اسیمخان رحمانوف چی برتری دارد از رنات اوندار. اسیمخان رحمانوف جوانتر است چون که رنات اوندار 31 ساله است و با فکر من که رنات اوندار در یک محاربه‌اش یک جنگاوری UFC رو از خیتای از چین شکست دادگی است. خیلی خوب است، خیلی جنگ میخواهد، فقط پیش رود، تمام وقت جنگ کند، راستو خیلی خوب جنگ میکند و فکر میکنم که 11 اپریل یک جنگ بهترین میشود. ما دعا میکنیم که اسیمخان رحمانوف رنات اوندار رو شکست دهد و در مبارزه آیندهش برای کمربند آسیا بجنگد و قهرمان شود. این یک ما خیلی وقت که قهرمان نداریم و امیدواریم که در لیگ آسیا که تمام جهان این لیگ رو میدوند یک قهرمان داشته باشیم. دوستان فکرتان رو در این بابت نویسید. اسیمخان رحمانوف چی شانس دارد بر ضد رنات اوندار؟ در کانال مشتی تاجیکی ابونه شوید، حتما فراموش نکنید، چون که من خبرهای بهترین رو با شما حتما میرسانم و انتظار شوید روز 11 اپریل رو. این تقریبا بعد 1.5 ماه می شود و همه کسا در کامنت ها اسیمخان رحمانوف رو دستگیری میکنیم. در کانال مشتی تاجیکی ابونه شوید. خدا یار و یاورتان باد.